طعم بچگی میده. آره، طعم خاطر است. عزیزای دل سلام. تو این برنامه میخوام یکی از غذاهای یک کمی از ذهن‌ها رفته بیرون و شاید هم اصلا خیلی ها دوستش نداشته باشن، برای اینکه بهشون عرضه نشده، ارائه نشده رو بهتون آموزش بدم، باهاتون در میان بذارم. اسم این غذا اشکن است. سبزی شنبلیله رو لازم داریم، چون این اشکنه‌ای که ما داریم درست میکنیم اشکنه شنبلیله اسمش است. سبزیجاتش رو شما میتونید انتخاب کنید. هر نوع سبزیجاتی که توی این آب گوشت، به ظاهر آب گوشت بزنید قابل قبوله و لذت بخشه و دوست داشتنیه. نعنای خشک داریم، روغن داریم که خب من طبق معمول کره است، پیاز داریم که من از قبل نگینیش کردم، آمادش کردم، پیاز حتما باید نگینی باشه. تخم مرغ داریم و برای ترشی اشکنمون که یک چیز کاملا سلیقه‌ایه و هر کی دوست داشت میتونه بزنه، میتونین هم نزنین، من آبگوره در نظر گرفتم. در وهله اول ما باید پیازامون رو تبدیلش کنیم به پیازداغ. نکته‌ای که اینجا خیلی مهمه رعایت بشه اینه که نعنا و شنبلیله اگر به مقدار زیادی سرخ بشن تلخ میشن و غیر قابل خوردن میشن. پس خیلی مواظب باشید که این نکته رو رعایت کنید. پس اول باید پیازمون رو آماده کنیم. یک دونه کره 50 گرمی برای اشکنمون در نظر گرفتم. فکر میکنم که این روغن تا انتهای کار براش کافی باشه. روغنم داغ شد، پیاز رو اضافه میکنم و اجازه میدم که پیاز داغم آماده بشه. همونطور که میبینید پیاز داغمون تقریبا رنگ برگردونده و داره طلایی میشه و اگه من روی این پیازا رو فشار بدم به راحتی له میشه. من اول نعنا رو میریزم چون شنبلیله زودتر از نعنا خودش رو میگیره. ببینید دو سر مشت اصطلاحاً من نعنا ریختم. از توی این دوربینم فکر میکنم کاملا پیدا باشه. اجازه میدم یک کمی نعنا به روغن آغشته بشه. میبینید رنگی که به وجود اومد رو ببینید. خیلی خوب. خب نعنا وقتی که نعنا داغ میشه از سبز تیره به مایل میشه به یه سبز خیلی خیلی تیره متمایل به مشکی. حتی نذارید به اونجا برسه. حالا وقتشه که شنبلیله رو اضافه کنیم. شنبلیله رو 2 تا مشت پر میریزم، 2 تا سرمشت پر. خب میبینی اتفاق خوبه افتاده. اینا هم داره سرخ میشه، پیازامون هم داره باهاش سرخ میشه. حالا وقتشه که ادویه هامون رو بزنیم. ادویه هامون چیه؟ زردچوبه، نمک و فلفل سیاه. فلفل قرمز هم مجاز هستید بزنید، ولی من فلفل سیاه میزنم به خاطر اینکه عطر و طعم بهتری داره. 1 قاشق چایخوری نمک، به همون اندازه فلفل و به همون اندازه زردچوبه. من تو ویدیوهای قبلیم گفتم که زردچوبه نباید زیاد سرخ بشه، برای همین آخرین مرحله من اینا رو اضافه کردم، نمک، فلفل و زردچوبه رو. خب الان ما آماده اضافه کردن آب هستیم. یک نکته ای رو اینجا من توصیه میکنم خیلی مراقب باشید و اون اینه که لیوان اول آب رو که میریزید باید خیلی آهسته و به آرامی لیوان اضافه کنید، وگرنه ممکنه که برپاش کنه و به شما بپاشه. ببینید من خیلی آروم آب رو اضافه میکنم، خیلی آروم. یک کمی که آب رو اضافه کردم از این
جوش که تقریبا افتاد، حالا بقیه آب رو اضافه میکنم به راحتی. بسیار خوب. حالا باید اجازه بدم تا این آب جوش بیاد. این غذا فیوریت مادر من هست. مامان توران این غذا رو بی نهایت حرفه‌ای و لذیذ درست میکرد. من این رو از اون زن خدا بیامرز یاد گرفتم. آب که جوش اومد، یه کمی گازتون رو کم کنید که خیلی نجوشه. حالا وقتیشه که تخم مرغا رو اضافه کنیم. برای اضافه کردن تخم مرغا یه نکته رو خیلی باید مراقب باشید. تخم مرغ رو باید تا اونجا که میتونید ببرید پایین و توی آب بشکنید که این همزمان با هم یک دفعه جمع بشه و یه شکل قشنگی به خودش بگیره. اگر از بالا این رو بشکنید و آروم آروم توی ظرف اشکنتون بریزید، تخم مرغ باز میشه و چیز قشنگی درست نمیشه و شکل قشنگی به خودش نمیگیره. ببینید من یه دونه رو این کار رو میکنم. یه دونه از این تخم مرغا رو با لب قابلمه آمادش میکنم، میرم پایین ترین جایی که ممکنه و همش رو با هم یه دفعه میدم توی قابلمه. بعدی رو به همین ترتیب. بعدی رو به همین ترتیب. برای هر چند نفری که میخواین درست کنین، برای هر یک نفر 2 تا تخم مرغ در نظر بگیرید. تخم مرغا که انداختیم در ظرفتون رو بذارید که این تخم مرغا توی آب آروم آروم بجوشن و شکل نهایی رو به خودشون بگیرن. ممکنه تو خانواده شما و بین دوستان شما که این غذا رو میل میکنن طعم ترش دوست نداشته باشن، پس هیچ طعمی نیاز نداره این اشکنه، به هیچ طعمی غیر از همین طعمایی که الان داخلش هست نیاز نداره. ولی خب میگم رسم هست، سنت هست که آبگوره بهش میزنن. شما هم میتونید این کار رو بکنید. الان تخم مرغا خودشونو گرفتن و من یک کمی، خیلی کم آبگوره به این غذا اضافه میکنم. حدود 1 قاشق غذاخوری کافیه. این دیگه هم زدن نداره، فقط اجازه بدید حدود 7-8 دقیقه نهایتاً این آروم بجوشه تا این تخم مرغا اون شکل منسجمشون رو که گرفتن کاملا سفت بشن، زردشون و سفیدشون کاملا پخته بشه و آماده سرو کردن هستش. مخصوصا اونایی که تا حالا این غذا رو درست نکردید، خواهشم ازتون اینه که این غذا رو درست کنید و برای ما پیام بذارید. هر چی که اتفاق افتاده رو به ما بگید. اگر درست نشد، اگر نتونستید درست کنید، برای ما پیام بذارید، ما راهنماییتون کنیم که بتونید یه اشکنه عالی و خوب و خوشمزه درست کنید. اشکنه حاضره. زیر گاز رو خاموش کنید. در قابلمه رو حواستون باشه کج بلند نکنید، هم دستتون میسوزه هم آب میریزه از در قابلمه. در قابلمه رو برداشتید سریع برش گردونید. خب بذارید من اینجا که این دوربینمون میبینه اینو نشون بدم. ببینید این یه تخم مرغ کامله، میبینید اینم یه تخم مرغ کامله. این غذا رو هم میشه مثل آبگوش تلیت کرد خورد، یعنی نون توش تلیت کنید، نون خوش توش تلیت کنید. هم میشه لقمه لقمه خورد. بفرمایید. یک اشکنه لذیذ، دوست داشتنی و بی‌نظیر. نوش جان.